بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همانطوری که ملاحظه می‌فرمایید با برنامه حقوق در خدمتان می باشم. در دین مبین اسلام حقوق بین دو قشر زن و مرد به طور یکسان و مساوی تقسیم شده است و الله واحد عز و جل در قرآن کریم و پیامبر بزرگوار اسلام علیه الصلاة و السلام در سنت نبویش این حقوق به طور واضح و روشن و کافی و وافی بیان فرمودند. در تمام زمینه‌ها این حقوق بیان شدند. در نشست‌های گذشته به یک سری از حقوق زنان در اسلام از جمله مهریه زن و دیگر حقوق اشاراتی داشتیم. در این نشست به حول الله و قوته و با توفیق الله واحد عز و جل و با دعای شما بینندگان عزیز و محترم می‌خواهیم در مورد یکی دیگر از حقوق زنان در اسلام و یا به طور عموم حقوق در اسلام که هم شامل قشر مردان می شود و هم شامل قشر زنان و اون حق میراث در اسلام. حق میراث در اسلام از جمله حقوقی است که الله واحد عز و جل اون را به طور کامل روشن فرمودند، اما کم و بیش شبهه هایی وارد می شود، شبهاتی القا می شود بر این که یک زن در جانب حق میراث در دین اسلام به او ظلم شده است، جفا شده است و در واقع این شبهه به طور گسترده برای عوام فریبی و برای تشویش اذهان و برای در واقع تشویه دین مبین اسلام نزد قشر مهمی در اسلام و اون قشر زنان می باشند القا می شود این گونه شبهات. اما اگر خوب دقت کنیم الله واحد عز و جل این حقوق به طور واضح و روشن بیان نموده است و به همان گونه که قشر مردان از میراث حقوقی میبرند به همان گونه قشر زنان هم میراثبر میباشند. پس اینجاست که حق میراث به همان گونه که صداق و باقی حقوق برای قشر زنان مشروع می باشد و از حقوق مسلم اونها می باشند، میراث هم به همان گونه از حقوق اونها ارائه شده است و در طول تاریخ از همان بعثت رسول الله علیه الصلاة و السلام تا عصر حاضر خودمان و این قضیه یک قضیه حتمی است، یک قضیه تمام شده و یک قضیه‌ای که دیگر قوانین وضعی در این گونه قوانین الهی دخالتی نمی کنند و توانایی دخالت ندارند. پس این حق میراث به همان گونه که از عهد نبوی تا عصر حاضر خودمان و الی روز قیامت همین حق و حقوق پایدار می باشند. از این بابت در طول تاریخ اسلامی
منکری برای این حقوق برای از طرف پیروان قرآن و سنت دیده نمی شود. یعنی هیچ منکری از مسلمانان در جانب حق مسلم زنان که میراث باشد منکری پیدا نمی شود. عالمی در طول تاریخ اسلامی پیدا نمی شود برای اینکه بیاید و کتابی تألیف کند برخلاف قرآن و سنت در جانب میراث. حال چرا در طول تاریخ اسلامی منکری از طرف امت اسلامی به چشم دیده نمی شود؟ چرا که حق میراث برخلاف دیگر حقوق خود الله واحد عزوجل اون را در قرآن کریم بیان فرمودند و حق میراث از حقوقی است که رسول الله علیه الصلاة و السلام اون را در سنت نبوی بیان فرمودند. پس میراث یک حق مشروعی است برای قشر زنان که از طرف خود آفریدگار عالم و از طرف فرستاده ویژه‌اش رسول الله علیه الصلاة و السلام بیان شدند. در قرآن کریم در آیاتی چند الله واحد عزوجل اون را به میراث اختصاص نموده است. در سوره نساء از آیه 7 الی 12 در این چند آیه به طور کامل الله واحد عزوجل میراث بران مشخص فرمودند. پس حق میراث یک حقی است که خود الله واحد عزوجل اون را تقسیم نمودند. خود الله واحد عزوجل متولی تقسیم اون شدند و اینجاست که با توجه به این که الله واحد عزوجل در قرآن کریم این قوانین روشن نمودند، دیگر هیچ قانونی نمیتواند از قوانین بعضی که نسبت به قانون الهی انتقادی داشته باشند اون را زیر سوال ببرند. چرا که قانون الله واحد عزوجل صالح است، یعنی مناسب است برای هر زمان و هر مکان. مناسب است برای زمانهای مختلف، مناسب است با شرایط مختلف. پس اینجاست که هرگاه قانونی و یا حقی در قرآن کریم ذکر شده است این است که دیگر هیچ احدی نمیتواند نسبت به این قانون شبهه‌ای وارد کند. چرا که این قانون صالح است برای هر زمانی و هر مکانی. این قانون جاودانی است و همیشگی، قانون موقتی نیست که الان برای 50 سال 100 سال 200 سال این قانون مناسب باشد، بعد از اون این قانون مناسب نباشد. چنین نیست. قانون الهی برخلاف قوانین وضعی، قوانین وضعی توسط بشر وضع می شوند، تصویب می شوند. مجموعی از افراد در یک کشوری جمع می شوند، قانون وضعی برای اون کشور تصویب می کنند، صادر می کنند. الان این قانون وضعی می تواند برای مدتی از زمان در واقع قابل اجرا باشد، مناسب باشد، اما
با وجود شرایط مختلف، با پیش آمد اتفاقات مختلفه و الی آخره، هر چند سالی مشاهده میکنیم که این قوانین وضعی دچار اصلاح میشوند، این قوانین وضعی کم و زیاد میشوند، اصلاحاتی بر اونها وارد میشود. چرا که این قوانین توسط افرادی وضع شده است که این افراد معصوم نیستند، دچار اشتباه میشوند، دچار لغزش میشوند و اون افراد با توجه به شرایط اون زمان همان قوانین وضع میکنند. از این بابت اینجاست که قوانین الهی برخلاف قوانین وضعی پایدارند، دچار نقص و نقیصه و کم و کاستی و دچار لغزش نمی شوند، دچار انحراف نمی شوند و هیچ احدی نمی تواند بر قانون الله واحد عزوجل انتقادی بگیرد. حال ممکن است کم و بیش این را بشنویم و کم و بیش در واقع شبهاتی القا می شود و انتقادهایی وارد می شود، اما این انتقادهایی که وارد می شوند و این شبهاتی که القا می شوند در نتیجه عدم فهم اون شخص منتقد. حال اون شخص منتقد یا اینکه دچار لغزش شده است از روی جهلش نسبت به قوانین الله واحد عزوجل، یا اینکه تکیه کرده است، تکیه نموده است بر عقل خودش، آمده است که این قوانین الهی طبق عقل خودش فقط مقایسه می کند، حلاجی می کند، به این نتیجه می رسد که بله این قانون الهی چه قانون خوبی نیست بنا به زعم اون. و یا اینکه یک منتقد در واقع خوب هم میداند که این قانون مناسبی است برای هر زمان و هر مکانی، اما از روی دشمنی به قرآن و سنت، از روی دشمنیش به توحید و یکتاپرستی مغرضانه میآید و یک سری شبهاتی القا می کند که یک قسمی از مسلمانان دچار اشکال و انحراف و یا در واقع دچار شبهه کند. اما در اصل همین شخص منتقد انتقادش بیجاست. ممکن است این شخص منتقد زمانی که بیاید یک موضوعی همچون میراث در اسلام انتقادی بر اون وارد کند، ممکن است یک سری از مردم عوام الناس یا یک مردمی که در واقع نسبت به حقوق در اسلام آشنایی داشته باشند ممکن است دچار شبهه شوند و یا اینکه تسلیم شوند یا اینکه بگویند بله واقعا این شخص منتقد درست میگوید، درست نوشته است، درست ادعا میکند. پس اینجاست که ما بایستی به این قضیه توجه خاصی داشته باشیم که اون شخص منتقد بنا به همون علل و اسبابی که انتقادی وارد می کند، اون علل و اسبابی که بیان کردم از روی جهل و مغرضانه و الی آخره، انتقادی وارد می کند، از طرف دیگر هم افرادی عوام الناس و یا فریب خورده هم این انتقادها تلقی می کنند، دریافت می کنند. پس اینجاست که هر دو گروه سخت در اشتباهند، اما همین انتقادهایی که وارد می شود، شبهاتی که وارد می شود، یک سری افرادی که در واقع از عوام الناس و غیره که دچار با شنیدن این انتقادات دچار لغزش می شوند، اما این انتقادها زمانی که به یک اهل علمی، به یک اهل دانشی، به افرادی که خبره باشند به قرآن و سنت مطرح شوند، با تمام سادگی و بدون کمترین هم
استرس و کمترین دشواری تمام این نقدها بررسی میکند و پاسخ میدهد. پس اینجاست که دین مبین اسلام در جانب حقوق، چه در مورد قشر زنان و یا مردان، کم و کاستی نداشته و ندارد. از جمله این حقوق حق میراث برای قشر زنان. الله واحد عز وجل حقوق زنان در جانب میراث به طور روشن واضح نموده است و همونطوری که اشاره نمودم آیاتی چند در این مورد و روایت‌هایی صحیح در این مورد در جانب حق میراث و علی الخصوص در جانب حق زنان در میراث بیان شده است. اگر خوب دقت کنیم و یک مقایسه کوتاهی داشته باشیم، حق میراث زنان در اسلام و ما قبل از اسلام، فقط یک مقایسه کوتاه اگر داشته باشیم به این نتیجه میرسیم، برای اینکه بله حقوق زنان در جانب میراث در دین مبین اسلام به طور کامل بیان شده است. قبل از روکار آمدن دین مبین اسلام، قبل از بعثت رسول الله علیه الصلاة و السلام، زنان حق میراثی نداشتند. در تمام جوامع بشری زن ارزشی نداشته. اما این منتقدین و این افرادی که شبهات و ایراد میکنند متاسفانه به این قضیه توجه نمیکنند. مقایسه‌ای در این زمینه بین ما قبل از اسلام و ما بعد از اسلام بیان نمیکنند، در نوشته های خودشون بیان نمیکنند، دست به قلم نمیشوند در این قضیه، فقط زوم میکنند روی حق میراث زن در قرآن کریم و بر این که میگویند چرا مرد برابر زن ارث میبرد. غافل از این هستند که در تمام موارد مرد برابر زن هم ارث نمیبرد. پس اینجاست که همین موضوع مهم ان شاء الله تعالی به نشست آینده واگذار میکنیم و یک مقایسه‌ای داشته باشیم در جانب میراث بین که در حقوق که به حقوق زنان تعلق دارد، یک مقایسه داشته باشیم ما قبل از اسلام و ما بعد از اسلام، تا اینکه برای ما روشن شود که بله دین مبین اسلام دینی است کافی و وافی و به حقوق زنان توجه ویژه‌ای دارد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.